حکایت آن پادشاه که گوزیدن را ممنوع کرد. در گذشته‌های دور پادشاهی بیگانه بر سرزمین مادری مسلط شد. او بدخواه و در عین حال زیرک بود و وزیری داشت از خودش بسی بدخواه‌تر و زیرکتر. به او امر کرد که راهی پیدا کن تا بر روح و جان این مردمان مسلط شوم بدون آنکه بفهمند و اعتراضی کنند. وزیر تفکری کرد و توماری نوشت و به جارچیان داد تا در سراسر شهرها و دهات بخوانند. پادشاه در قوانین جدید اعتقاد به دین قدیم و سوادآموزی را غیرقانونی اعلام کرد. مالیات‌ها را به 3 برابر افزایش داد. شب زفاف عروس از آن شاه بود و ارزش جان مردمان به اندازه 4 پایان کشور همسایه که موطن اصلی شاه بود اعلام شد. هر گونه اعتراض و مخالفت با این قوانین مجازات مرگ داشت و در نهایت طبق این قوانین گوزیدن و چسیدن هم ممنوع اعلام شد. پادشاه گفت: ای وزیر، این همه فشار آنان را به شورش واخواهد داشت و مگر قرار نبود انقلاب مخملی کنیم؟ وزیر گفت: نگران نباشید اعلی حضرت، به بند گوزیدن دقت نفرمودید. همان سوپاپ اطمینان است که انرژی اعتراضشان را خالی کنند. و چنین شد که وزیر گفت. مردم لب به اعتراض گشودند که این ظلمی آشکار است. این طبیعی است که پادشاه بخواهد مردم را به دین خودش درآورد و یا سواد خواندن آنان را بگیرد. همچنین افزایش مالیات همیشه مطلوب شاهان بوده و مالکیت در شب زفاف هم رسمی قدیمی است و بی‌ارزش بودن جان ما در مقابل جان مردمان همسایه هم از وطن پرستی شاه است. اما دیگر منع چسیدن و گزیدن خیلی زور است و تازه مگر پادشاه میتواند در تمام مستراح‌های این سرزمین نگهبان بگمارد؟ آنان که با سوادتر بودند داد سخن دادند که تازه جانم، خالی نمودن باد روده برای سلامت مفید است و هیچ قبحی در آن نیست و اینان متحجرانی بیش نیستند که سرشان را در تنبان خلایق فرو می کنند. با کلی کیف به خاطر این تفسیر علمی و کلمه متحجر سر تکان می دادند و خودشان را روشن فکر می نامیدند و گفتند تازه مگر خود شاه نمی گوزد؟ جوک‌های بسیاری ساختند در مورد شاه که از فرط نگوزیدن ترکیده یا برای کنترل بر روده‌اش چوب پنبه به ما تحتش فرو کرده یا مثل سگ بوکشان دماغش را به سوراخ کون مردم می‌چسباند و اینها را برای هم تعریف می‌کردند و می‌خندیدند. نگهبانان حکومت در سراسر سرزمین پخش شدند تا اجرای قوانین را تضمین کنند. هر از چندگاهی بیخبر به مستراح‌ها یورش می‌بردند و افراد گوزو را دستگیر می‌کردند و به منکرات می‌بردند. اما مردم همچنان به چسیدن و گوزیدن در خفا ادامه می‌دادند و این صداهای بویناک روده‌شان را اعتراضی عظیم به حکومت می‌دانستند. مردم به صحراها می‌رفتند و می‌گوزیدند. در کوچه‌های شهر نگاهی به این ور و آن بر می‌انداختند و پیفی می‌دادند. حتی مهمانی‌های زیرزمینی می‌گرفتند. لوبیا می‌خوردند و گروه گوز را می‌انداختند. بعد از مدتی دیگر کسی آن ماجرای منع سواد، دین اجباری، کاپیتولاسیون، عروس دزدی و مالیات را به خاطر نیاورد و همگان سعی کردند از این آخرین حق بدیهی خودشان دفاع کنند و در همین احوال پادشاه و وزیرش در قصر قهقه سر می‌دادند که چه زیرکانه مردمان را در بخارات اسیدی خودشان غرق کرده و همگان را گوزو کردند. اگر از این داستان لذت بردید ویدیو رو لایک کنید و با دوستانتون به اشتراک بذارید. کانال رو که سابسکرایب کردید در کامنت ها برامون بنویسید من سابسکرایب کردم. روشن کردن زنگوله یادتون نره.